دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون، کانال بهار عسکری. و توی این کانال قرار امروز بهتون این سبد کدوی بسیار جذاب آموزش بدم که به نظر من هر دیزاین پاییزی به یه سبد کدو احتیاج داره، چون هم کاربردی هم زیباست. قبلا این کدوی خیلی خوشگل رو بهتون آموزش دادم، بلوط آموزش دادم، برگ آموزش دادم که اگر اون آموزش ها رو توی کانال ندیدید حتما برید ببینید. با هم قرار این سبد خیلی خوشگل، خیلی آسون، خیلی کاربردی رو ببافیم. کامل براتون توضیح دادم، باف زدم و این قسمت هم در انتها به ویدیوتون اضافه شده. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشید. قبل از اینکه بریم آموزش رو شروع بکنیم، من کامل در رابطه با نخ و قلاب توی ویدیو براتون توضیحات رو دادم، پس لطفا ویدیو رو تا انتها ببینید و اینکه حتما این آموزش رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوبم بهار عسکری آکادمی دریافت بکنید، چون این آموزش فقط و فقط برای کانال یوتیوبم ضبط شده. و اگر دوست دارید عضو گروه رفع اشکال تلگرامی من بشید، حتما پیج اینستاگرامم رو دنبال بکنید و اونجا به من پیام بدید تا من لینک گروه رفع اشکال رو براتون بفرستم. بریم آموزش بسیار جذاب که خودم خیلی ذوقشو دارم رو با هم شروع کنیم. قبل از اینکه بریم بافت رو شروع بکنیم، نخم رو معرفی میکنم. من میخوام از مکرمه 3 میلیمتر استفاده بکنم و قلاب شماره 4 و این مکرمه ها تو مدل های مختلفه. میتونه کتان پنبه باشه، میتونه پلی استر باشه، میتونه ترکیبی از پلی استر و کتان پنبه باشه که این مدل مکرمه ها تولید ایران هستش و به این صورت کیلویی در اختیارتون قرار میگیره. و من رنگ دارچینی شو داشتم و این رنگ سبز که میخوام این ترکیب رو ببافم، ولی میتونید از رنگ نارنجی یا رنگ آجری استفاده بکنید برای اینکه کارتون خیلی زیبا بشه. خب برای بافت میتونید از مارکر هم استفاده کنید، نیاز به سوزن خواهید داشت و همچنین قیچی. بریم شروع کنیم بافت. و اینکه چقدر نخ مصرف میشه، میزان نختون بچه ها به سایزی که میبافید بستگی داره. شما میتونید کار خیلی بزرگ ببافید، خیلی کوچیک ببافید. سایزی که من میبافم یه سایز خیلی نه خیلی بزرگ نه خیلی کوچیک. و اینکه در نهایت وزن نخم رو میتونم بگم، چون متراژ نخ رو نمیتونم دقیق بهتون بگم. خب ولی خب شما یه مقدار زیادی نخ نمیخواین، ولی اگر کلافی نخ میگیرید حتما یک کلاف رو لازم داره. برای قسمت بالاش که رنگ سبز هست که خب خیلی کم نخ میخواد. خب برای شروع 22 تا زنجیره میزنید و ما اول قسمت پایین سبد رو میبافیم، بعد قسمت در سبد. خب 22 تا زنجیره، 1 2 3 4 همینطوری 22 تا زنجیره بزنید. بافتمون بسیار آسونه. دقت کنید اگر مبتدی هستید از مارکر استفاده کنید که بافتتون رو گم نکنید. میتونید ابتدا، انتها و بخشایی که مدل بافتتون یعنی پایتون تغییر میکنه رو مارکر بذارید. حالا من بهتون میگم چطور مارکرها رو استفاده کنید، ولی من خودم بر بافتش اصلا مارکر استفاده نکردم. خب ببینید ما از زنجیره دوم شروع به بافت میکنیم. این زنجیره رو رها میکنیم. مدل بافتمون اینجوریه که 3 تا بست میزنیم، 1 2 3 تا پایه رو بست میزنیم، 1 2 3 تا پایه رو پایه کوتاه میزنیم، 14 تا پایه رو پایه متوسط میزنیم و پایه آخر رو پایه کوتاه میزنیم. همین بافتمون توی لوپ های پشتی از رج دوم انجام میشه، یعنی تمام بافتمون توی لوپ های پشتیه که اون حالت تو رفتگی و برجستگی ظاهر سبدمون رو بیشتر شبیه بکنه به کدو. خب حالا بافت رو انجام میدیم. پس اولین زنجیره رو رها میکنم، میام توی زنجیره دوم و حالت عادی قلاب رو وارد میکنم و بست میزنم. خب ببینید بست میزنم اینجوری و مارکر میذارم. خب پس پایه اول رو مارکر بذارید. خب پایه دوم هم اینجا ببینید بست میزنم، پایه سوم رو هم بست میزنم به این ترتیب. حالا اینجا میام و 1 2 3 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید یه دونه پایه کوتاه، 2 تا پایه کوتاه و این هم پایه کوتاه سوم. اگر براتون سخت هست اینجا سومین پایه رو هم مارکر بذارید که در انتها که دارید رج برگشت رو میرید بدونید از کجا باید پایه کوتاهتون رو شروع بکنید. خب حالا
این 14 تا پایه رو تا اینجا یکی مونده به آخر پایه متوسط میبافید، یعنی نخ پشت قلاب و قلاب رو وارد زنجیره میکنید و این 3 تا لوپ رو با هم یکی میکنید. من 14 تا پایه متوسط دارم به این ترتیب. خب ببینید خب آخرین پای متوسط رو هم که میبافم در نهایت یه دونه زنجیره اینجا میمونه که توی زنجیره آخر یه دونه پایه کوتاه میبافم. پس زنجیره آخر یه دونه پایه کوتاه بافته میشه. اینجوری شد که 3 تا پایه بست، 3 تا پایه کوتاه، 14 تا پایه متوسط و یه دونه پایه کوتاه. خب این انتهای رج یکمون هست. حالا رج 2 و 3 دائم باید این بافت تکرار بشه. 2 تا نکته مهم باید رعایت کنید. یک اینکه توی رج هایی که باف میزنید حتما توی لوپ های پشتی باف بزنید و 2 اینکه روی هر پایه همون پایه‌ای که توی رج قبل باف زدید باف میزنید. در انتهای رج هم این طرف یه دونه زنجیره میزنید و کارو برمیگردونید، این طرف هم زنجیره میزنید کارو برمیگردونید. خب ببینید زنجیره‌ای که زدم رو رها میکنم و میام توی پایه اول. اینجا چی بافته بودیم؟ پایه کوتاه. خب اینجا رو پایه کوتاه میبافم. خب توی لوپ پشتی حالا 14 تا پایه متوسط توی لوپ پشتی میبافم، چون توی رج قبل اینجاها پایه متوسط بود. پس هر پایه توی لوپ پشتی همون پایه بافته میشه که رج قبل باف زدید. برای همین گفتم اگر مبتدی هستید حتما اینجا پایه ها رو مارکر بذارید. توی این قسمت ها پایه اول از این طرف هم حتما مارکر بذارید، چون که پایه اول یکم کوچولو هست، گمش نکنید. خب پس ما توی این باف 3 تا مارکر میتونیم داشته باشیم، میتونیم هیچی مارکر هم نذاریم. من اینا رو میذارم که شما ببینید به چه صورت هست. خب من این 14 تا پای متوسط رو توی لوپ های پشتی، ببینید بچه ها، این لوپ جلو، این لوپ پشتی، قلاب و وارد لوپ پشتی میکنم و اینجا یه خط ایجاد میشه، این طرف هم تو رفتگی برجستگی و این بافتمون رو خیلی طبیعی تر و زیباتر میکنه. خب برسیم تا مارکر. ببینید شما میتونید مارکر نذارید، 6 تا پای مونده به انتها رو حواستون باشه که شروع کنید 3 تا پای کوتاه و 3 تا بس بزنید. خب الان ببینید پای اول پایه کوتاه بود و ببینید چقدر اینجا کوچولو، احتمال اینکه گمش کنید هست. برای همین بهتر مارکر بذارید. 2 4 6 8 10 12 14 تا پای متوسط بافتیم. مارکر رو بر می دارم و اینها هم توی لوپ پشتی. ببینید اینجا پایه کوتاه، یه دونه دومین پایه کوتاه، خب و این سومین پایه کوتاه رو میبافم. خب میتونید مارکر بذارید اینجا اگر دلتون خواست، اگر هم نه که هیچ. خب و اینجا 1 2 3 توی لوپ های پشتی 3 تا باید بست بزنیم. 1 این بست دوم و این هم ببینید بچه ها، این هم خیلی ریزه، این طرف بست سوم. خب حالا یه دونه زنجیره میزنید و دوباره باف رو برمیگردونید و بافتمون رو تکرار میکنیم. این طرف بافتمون با بست شروع میشه، 3 تا بست، 3 تا پای کوتاه، 14 تا پای متوسط، یه دونه پای کوتاه، دوباره برمیگردیم. این بافت رو رفت و برگشت انجام میدید. در انتهای هر رج دونه زنجیره میزنید، ابتدای رج زنجیره رو رها میکنید. اینجا الان باید چی ببافیم؟ پایه بست ببافیم. اینجوری نخو میگیریم و اینجوری 1 2 3 تا بست میبافیم. خب حالا 3 تا پایه کوتاه و حتما توی هر رج توی لوپ های پشتی بافته میشه. 1 2 و این هم 3. حالا من بچه ها مارکر رو برمیدارم دیگه، میتونید فقط مارکر ابتدا انتها رو نگه دارید ولی من نیازی ندارم. خب حالا ببینید اینجا توی لوپ پشتی 14 تا شروع میکنید پایه متوسط بافتن.
و پایه آخر بعد از پایه متوسط توی لوپ پشتی پایه کوتاه بافته میشه. یه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم توی لوپ پشتی، این زنجیره رها میکنیم حتما، پایه کوتاه 14 تا پایه متوسط، 3 تا پایه کوتاه و 3 تا بست. دوباره این بافت تکرار میشه و ببینید بچه ها این بافت این قسمت پایین سبدمونه، این قسمت دهانه سبده که سبدمون بتونه در نهایت از این بافت یه سبد گرد قشنگ بشه. چند رج میبافید؟ 37 الی 39 رج باف بذارید. میتونید رج ها رو بشمرید. خب 1 رج، 2 رج، 3 رج. خب میتونید رج ها رو اینطوری هم بشمرید. ببینید 1 رج، 2 رج، 3 رج. اگر سختتون هست میتونید ببینید میتونید اینجاها رو مارکر بذارید یا یادداشت کنید اگر سختتونه تشخیص این رج ها، ولی به نظرم خیلی آسونه. ببینید 1 رج اینجا که پایه بافته شده، اینجا یه پایه، ببینید این 2 رج و این هم 3 رج. خب این رج ها رو 37 الی 39 رج باف میزنید. خب ببینید بچه ها من این باف رو این شکلی انجام دادم و این حالت گرفته و قسمت هایی که ما اینجا بس میزدیم قسمت پایین سبدمون رو تشکیل میده. بافت رو بهتره که توی قسمت بالا تموم کنید. این بافت پشت و رو نداره، از هر دو طرفش میتونید به عنوان سبد استفاده کنید. خب برای همین وقتی که آخرین پایه رو بافتیم یه دونه زنجیره میزنیم. حالا باید این دوتا بخش رو به هم وصل کنیم. یه طرف بافتمون اون زنجیره هایی بود که روش بافت زدیم، این طرف هم که بافتمون هست. خب برای اینکه یه دونه لبه اینجا دوباره از این طرف برجستگی داشته باشه میام لوپ جلوییه، ببینید لوپ جلویی این باف رو میگیرم و وارد این زنجیره روبرو میکنم وسطش، ببینید اینطوری، و شروع میکنم به بست زدن. خب پس لوپ جلویی و بعد قلاب و وارد زنجیره روبرویی میکنم و بست میزنم. این میشه قسمت داخل سبدمون. خب ببینید دونه دونه تمام این پایه ها رو اینجوری به هم بست میزنید، اینجوری خیلی بافتتون مرتب میشه. خب پس این از نحوه اتصال دو طرف سبد که این طرفش رو ببینید بچه ها اینجوری میشه. خب یعنی خیلی مشخص نیستش که بست خورده. خب من اینو تا انتهای پایین میام و این کار رو انجام میدم. چرا توی قسمت بالا ببینید من بافتم رو توی قسمتی که پهن‌تر بود تموم کردم که بیام نخ رو برسونم اینجا با اتصال و بعد هم این انتها رو جمع بکنم. پس حتما حواستون باشه که بافتتون رو بهتره که اینجا جمع کنید. اگر هم پایین جمع کردید اشکالی نداره، میتونید نختون رو قطع کنید و قسمت پایین نخ جدید رو اضافه کنید. این کار راحت تر هست و من از این روش استفاده میکنم. خب اینا رو بست بزنیم به هم. بست پایه آخر رو که میزنید یه دونه زنجیره میزنید. خب و نختون رو قطع میکنید. حالا من این نخم خیلی بلنده، از اینجا کاتش کنم. خب نخ رو قطع میکنید. این نخ ها حتما باید با فندک سوزونده بشن که در نهایت ریش نشه یا باز نشه. خب حالا من میام و یه دونه سوزن برمیدارم، سوزن خوبه، رو میکنم انتهای کار رو جمع کردن. خب ببینید نخو توی سوزن وارد میکنم و بعد از اینکه این حلقه رو کامل اینجا فیکس کردیم حالا شروع میکنم این قسمت کف رو جمع کردن. نخ رو به این صورت با سوزن به صورت رفت و برگشتی از توی این حلقه ها عبور میدم، یک بار به بیرون یک بار به داخل و تا انتها که رسیدم نخ رو محکم میکشم و بعد نخ رو مهار میکنم با سوزن لابلای بافتم. این کار رو ببینید به صورت رفت و برگشتی انجام میدم. به این صورت ببینید یه ذره که
نخ رو رد کردید بکشیدش که در انتها راحت تر جمع بشه. خب حالا نخ رو تا جایی که میتونید بکشید و جمعش کنید. ببینید تا جایی که میشه جمع کنید. بعد از اینکه جمع کردید خب یه ذره سوراخش به خاطر اینکه تعداد رج ها اینجا خیلی زیاده، ببینید اینجا احتمال داره که یه سوراخی بمونه. تا جایی که میشه اینو جمع کنید. خب و حالا نختون رو مهار کنید توی همین بخش هایی که دارید. به این صورت من با سوزنم چند دور رفت و برگشتی میرم، نخ رو گره میزنم و اینجوری. این داخل کار بچه ها. خب بعد که این کار کردید دوباره توی بافتتون یه چند دور نخ رو اینجوری عبور بدید. اگر مثل من از نخ مکروم استفاده میکنید حتما که پلی استر داره حتما در انتها نخ رو با فندک بسوزونید. خب این کافیه. حالا من این رو اینجوری برش میزنم بعد میسوزونمش. این رو هم به همین ترتیب این قسمت رو هم باید بیایم و جمعش کنیم. خب ببینید این رو هم اینجا مخفیش میکنم و بعد فندک میگیرم. خب بعدش کار رو برمیگردونیم. حالا من اینو جمع کنم نخشو. خب حالا اینجا رو الان فندک ندارم، با فندک باید بسوزونم. کار رو برمیگردونم و قسمت پایین سبد آماده شده. بچه ها وقتی که از نخی استفاده میکنید که حالت آهار داره کارتون خیلی قشنگتر می ایسته. خب به این صورت کارتون رو فرم بدید. میتونید حتی داخلش کفی چوبی چیزی هم بذارید اگر دلتون بخواد، یا اگر دلتون بخواد کامل این قسمت بسته بشه میتونید یه دایره باف بذارید و بعد به داخل کار بدوزید که هیچ سوراخی نداشته باشه. خب ولی این سبدها این حالتی میتونید بهش فرم بدید. خب اینو که بافتید حالا باید بریم برای قسمت درش بافتو بزنیم. ببینید این حالت کدویی و خمره‌ای داره که میتونید با دستتون یه ذره اینو فرم بدید. خب به این صورت. خب این سبد رو میذارم کنار. حالا میخوایم بریم و در سبد رو ببافیم. برای در سبد 10 تا زنجیره میزنید. بافت در سبد هم خیلی شبیه همین قسمت پایینش هست ولی تعداد زنجیره ها و پایه ها متفاوته. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا زنجیره میزنید. خب از زنجیره دوم شروع به بافت میکنید. 3 تا بست میزنید. ببینید 1 2 و 3. خب 3 تا بست میزنید. 3 تا پایه کوتاه میزنید. 1 2 و 3 و در نهایت 3 تا پایه متوسط میبافید. ببینید 1 2 3 1
2 و این هم از سومین پایه متوسط. این نخ رو محکم میکنید. خب بافتمون مجدد توی لوپ های پشتی هست. وقتی که میرسید به این قسمت که توی پایه متوسط بافتتون رو تمام میکنید و میخواین رج بعد هم پایه متوسط بافت بزنید، 2 تا زنجیره میزنید که قد بافتمون توی این قسمت اندازه پایه متوسط بشه. بعد توی این 2 تا زنجیره رها میکنید و توی پایه اول و توی لوپ پشتیش ببینید 3 تا پایه متوسط میبافید. شروع میکنید 1 2 3 توی 3 تا پایه. ببینید این دومین پایه و بعد سومین پایه. این 3 تا پایه رو بافتیم. حالا میرسیم به 1 2 3 توی لوپ های پشتی 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3 و بعد 3 تا پایه آخر توی لوپ های پشتی بست میزنیم. ببینید 1. حتما بچه‌ها اگر براتون سخت بود پایه اول و پایه آخر رو مارکر بذارید. حالا این نمیدونم چرا سر میخوره. 1 2 و این هم توی لوپ پشتی. ببینید این پایه آخره توی لوپ پشتی. مارکر بذارید اگر براتون سخت است. خب دوباره میخوایم بافت رج بعد رو شروع کنیم. رج بعد هم باید 1 2 3 تا بست، 3 تا پایه کوتاه، 3 تا پایه متوسط ببافیم. توی این طرف که با بست تموم میشه و با بست میخواد شروع بشه، یه دونه زنجیره میزنم. کارو برمیگردونم، این یه دونه زنجیره رو رها میکنم، از پایه بعدی شروع میکنم. ببینید یه دونه بست توی لوپ پشتی، 2 تا بست و در نهایت 3 تا بست. مجدد 3 تا پایه کوتاه باید ببافم توی لوپ پشتی. 1 2 3 و توی این قسمت هم مجدد مثل این قسمت ها پایه متوسط توی لوپ پشتی. 1 2 و 3. حالا اینجا باید 2 تا زنجیره بزنم. کارو برمیگردونم، این 2 تا زنجیره رها میکنم. 1 2 3 تا پایه متوسط، 3 تا پایه کوتاه، 3 تا بست. خب این باف رو باید انجام بدیم که در نهایت یه دایره داشته باشیم. به این صورت ببینید من این باف رو انجام دادم و 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 30 32 34 36 38 40 42 44 46 رد شده. خب من نشمردم ولی مشخصه وقتی که اینو تا میکنید یه حالت نیم دایره داره. خب یه حالت نیم دایره یه ذره اینجاهاش پایین تر از نیم دایره است. خب اگر یه خط صاف در نظر بگیرید یه رج از این طرف یه رج از این طرف پایین تره. خب این از نشونه ای که شما بافت رو درست زدید. حالا میخوایم این بافت رو بیایم و اتصالش رو انجام بدیم دقیقاً مثل قسمت پایین سبد اتصالش رو انجام میدم. ببینید یه دونه زنجیره میزنم و بعد میام اینجا. خب توی قسمت پهن بافتمون هم من متوقف کردم بافتم. خب لوپ جلویی و وارد زنجیره میکنم و بس میزنم و این بافت رو به هم متصل میکنم. برای قسمت بالا خیلی نمیخواد قسمت بالا رو کامل ببندید. حالا بهتون نشون میدم. میتونید روی در سبدتون تست بکنید ببینید اوکی هست به چه صورته. خب من اینو بس بزنم. این نخ رو هم بعدم باید لابلای بافتم مخفی کنم. ببینید این باف رو اینجا زنجیره میزنم و نخم رو قطع میکنم. حالا من نخم قبلا قطع کرده بودم، بلندم قطع کردم. این از قسمت در سبدمون. خب حالا ببینید بچه ها این در سبده که میتونه یه ذره این قسمتاشو با دستتون فرم بدید. اگر از این مدل مکرامه ها داشته باشه خیلی راحت ببینید فرم میگیره قشنگ. خب با دستتون فرم بدید که اینجوری میذارید روش. ببینید گوگلی و بامزه شد.
ببینید خیلی خودش قشنگ میسته. خب پس شما میتونید این بافتی که بهتون آموزش دادم رو راحت فرمش بدید. خب حالا برای اینکه قسمت در سبد رو جمع بکنید، میتونید در سبد رو اصلا جمع نکنید، همینطوری بذارید باز باشه و بعد اون قسمت بالا رو که باف میزنیم تا اینجا دایرش رو باف بزنیم. ولی من یه کوچولو میخوام این در رو جمع کنم، چون که قسمت کلاهک شاید یه ذره اذیتم کنه. خب نخو توی سوزن وارد میکنیم و از قسمت داخل، ببینید این قسمت داخله، اینجوری این سوزن رو از لابلای بافتم عبور میدم و خیلی نمیکشم کار رو. خب یه ذره میکشم، میتونم این دایره رو یه ذره جمع میکنم. البته هنوز زوده برای جمع کردنش، بعد یه ذره دیگه. خب این از مقدار جمع شدگی این قسمت. حالا میام نخ رو مهار میکنم و بعد کاتش میکنم و دیگه این قسمتاش نیاز به آموزش دیگه نداری، دیگه کاری نداره. خب حالا اینو با دستتون فرم میدید و اینجوری روی این سبد کدوتون میذارید. حالا بریم قسمت بالای کدو رو ببافیم. برای قسمت بالای کدو از نخ من سبز استفاده میکنم، شما از هر رنگی که دلتون بخواد میتونید استفاده کنید. خب باید ماجیک رینگ بزنیم و توی این ماجیک رینگ 6 تا پایه کوتاه ببافیم. ببینید بافتمون ماجیک رینگ هست. یه دونه زنجیره میزنم و 6 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه کوتاه میبافم. خب حالا نخ رو محکم میگیرم و میکشم. بافتتون رو بچه‌ها اینطوری هل بدید به قسمت بیرون که ما میخوایم بافتمون رو 6 تا پایه همینطور چند رج ببافیم. برای همین این بافت باید به بیرون هدایت بشه. خب دوست دارید میتونید بست بزنید، اگر بخواین ابتدای رج رو بست بزنید. در غیر این صورت میتونید بافت اسپایرل رو انجام بدید. من بست میزنم که در نهایت کارم صافتر در بیاد. خب یه دونه زنجیره میزنم و از همین پایه شروع میکنم. 1 تو هر کدوم از این پایه ها پایه کوتاه میبافم و موقعی که دارم بافتو میزنم نخم رو به این طرف هدایت میکنم که به داخل بافتم هل نخوره. خب به این صورت هر چقدر دلتون میخواد قسمت بالای کدو، این قسمت شاخه بالا یا بهتره بگم دوم کدو باشه، شما میتونید همون تعداد رج باف بزنید. من 6-7 رج باف میزنم. ببینید بس میزنم، یه دونه زنجیره و بعد شروع میکنم از همین پایه باف زدن. بافت پایه کوتاه توی هر کدوم از این پایه های یه دونه که چند تا پایه داشتیم 6 تا پایه. خب قد این قسمت بالای سبد به خودتون بستگی داره که چقدر میخوایم باشه. اول قسمت قدش رو باف میزنیم. خب الان ببینید 2 4 5 6 تا. این نخ رو هم اینجا کات میکنم. اینو یه دونه زنجیره میزنم و بافتم رو ادامه میدم. اینو مثلا 5 سانت 6 سانت اینو باف بزنید. خب من اینو ببافم. خب به اندازه مورد نظرم که رسید که فکر میکنم الان 4 سانت باشه، روی سبدم تست میکنم چقدر خوشگل شد. خب حالا بچه ها ببینید میخوام بیام بست میزنم به این ابتدا. خب به این اولین پایه، ولی توی لوپ جلویش میام بست میزنم. خب چون که میخوام اینجا
یه بافت یه رجی رو اینجا داشته باشم یا 2 رج که بتونم وقتی اینو میذارم این دور تا دور یه بافتی داشته باشیم که روی در سبد رو بپوشونه. برای همین توی این رج توی لوپ های جلویی بافت میزنم. یه دونه زنجیره میزنم توی هر کدوم از این پایه ها. توی لوپ جلویی 3 تا پایه میبافید. ببینید 1 دونه، 2 تا و 3 تا. خب داریم افزایش میدیم. توی لوپ جلویی پای بعد 1 2 و 3. اینطوری بافتمون پهن میشه. خب 1 2 3. ببینید این الان شد این قسمت بافتمون. دیدین؟ تا انتها این کار رو انجام بدید. بعد تست کنید ببینید آیا اوکی هست یا نه. خب حالا این در رو میذارم اینجا. ببینید بچه ها این اوکی شد. خب حالا میام و بست مخفی میزنم، نخ و کات میکنم. من این رو با چسب حرارتی میچسبونم یا اینکه شما میتونید اگر دلتون بخواد بست دوخت مخفی بزنید، ولی به نظرم با چسب حرارتی اگر تمیز درش بیارید راحت تر هستید. خب ببینید یه دونه از این پایه ها رو رها میکنم، سوزنم رو توی پایه دوم وارد میکنم و بعد اینطوری میام و وسط این پایه ها سوزنم رو وارد میکنم. من اینو اینجا میچسبونم به این صورت. خب من این قسمت رو با چسب حرارتی چسبوندم و این قسمت رو هم بهش اضافه کردم که الان میخوام این قسمت بیلبیلکی ها رو بهتون آموزش بدم که چطور بافتش رو بزنید. بسیار آسونه بچه ها و شما با هر تعداد زنجیری که دلتون میخواد میتونید این بیلبیلکی ها رو اضافه بکنید. من حدوداً 30 تا زنجیره میزنم. خب و بعد بافتم رو شروع میکنم برای اینکه یه بیلبیلک 2 تایی داشته باشیم. واقعا نمیدونم اسم اینو چیه، اسمشو من گذاشتم بیلبیلک. خب من 31 زنجیره زدم چون یه دونه از زنجیره ها رو میخوام رها کنم. خب و حالا قراره که این بافت رو بزنیم. خب بافتی که میزنیم ما توی هر کدوم از این زنجیره ها باید 3 تا پایه ببافیم که حالت فر بگیره این بافتمون. پس رمز این بافت این هستش که فقط زنجیره میزنیم و توی هر کدوم از این پایه ها 3 تا پایه میبافید و اینکه این قسمت چطور خمش ایجاد میشه رو بهتون میگم. خب شما بهتره که مثلا یه طرفش رو 14 تا پایه ببافید و برای اون طرف دیگه 16 تا پایه در نظر بگیرید که یه ذره کوتاه بلند بشه که یکم حالت طبیعی تر داشته باشه. ببینید این طرف کوتاه تره، این طرف بلندتره یه ذره. خب من میام چی کار میکنم؟ توی 13 تا از این پایه ها ببینید توی این زنجیره ها توی هر کدومش، از زنجیره دوم شروع میکنم، توی هر کدومش 3 تا پایه میبافم. ببینید توی اولی 3 تا، توی زنجیره بعدی هم 3 تا و برای یه قسمت از این بافتم 13 تا از این زنجیره ها رو توش هر کدوم 3 تا پایه کوتاه میبافم به این صورت. ببینید وقتی که اینجوری پایه کوتاه رو زیاد میزنید توی زنجیره ها این فر میخوره و اینجوری کارتون خوشگل میشه. خب من 13 تا رو میبافم. من 13 تا از این زنجیره ها رو تو هر کدومش 3 تا پایه کوتاه بافتم. خب حالا برای اینکه اینجا بتونم یک خمش ایجاد بکنم میام 2 تا زنجیره میزنم. خب و بعد ادامه بافتم رو انجام میدم. پس از جایی که شما میخواین خم بشه کارتون میاین 2 تا زنجیره میزنید و بعد توی بلافاصله زنجیره بعدی شروع میکنید و همون بافتی که داشتید رو انجام میدید. این خمشی که اینجا به این صورت ببینید الان اینجا به راحتی اینو بافت میزنید و از قسمت پایین فر میخوره و دقیقاً اینجا ببینید من این قسمت رو که خم کردم اینجا 2 تا زنجیره زده بودم. خب خیلی راحت. بعد شما این رو خم میکنید از اینجا با چسب حرارتی وصل میکنید یا میدوزید و انتهای نخ رو هم لابلای کارتون مخفی میکنید به همین راحتی. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. بچه‌ها حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایک بکنید، بر من کامنت بذارید. کامنتاتون رو میخونم. خیلی دوستتون دارم. موفق و پایدار باشید تا یه آموزش بی‌نظیر دیگه.